درود دوستان. دفعه قبل بالاخره کارهای نورثشایر رو تموم کردیم و به سمت گلدشایر راهی شدیم. رسیدیم به مسافرخونه گله شیر یا لایونز پراید و این سری میخوایم ببینیم که توی این دهکده چه خبره کلن و نامه‌ای که مارشال مکبراید بهمون داده بود رو به مارشال دوگان بدیم. ببینیم چطوریه. یه سری از ماموریت‌های گلدشایر بر اساس شایعه شکل گرفتن. از همون موقعی که توی مسافرخونه هستیم با یه آقای آشنا میشیم که میگه با برادرش توی استورمویند دارو فروشی دارن یا عطاری. ویلیام، این برادری که اینجا دیدین، اومده اینجا تا به خاطر موم دنبال شمع بگرده. ویلیام شایعه‌ای شنیده که توی معادن جنگل الوین میتونه شمع پیدا کنه و درخواستش از ما اینه که کمکش کنیم. حالا شاید سوال باشه که چرا شمع توی معدن؟ و جوابش دقیقاً کوبالت ها هستن. اگه یادتون باشه کوبالت ها همیشه شمع همراهشون داشتن. ویلیام هم شایعه‌ای که شنیده اینه که توی 2 تا از معادن جنگل الوین کوبالت ها زیاد شدن. توی دهکده هم مارشال دوگان رو پیدا میکنیم. مارشال دوگان میگه مشکلات نورثشایر در برابر مشکلات جنگل الوین خیلی کوچیکه و زندگی در نورثشایر در مقایسه با اینجا بهشته. بعد از خوندن نامه‌ای که مارشال مکبراید نوشته بود ما رو مأمور میکنه که بریم معدن فارگو دیپ رو بررسی کنیم. بعد از اینکه این مأموریت رو انجام دادیم مکبراید دوباره یه مأموریت دیگه میده که بریم معدن جسپرلود رو بررسی کنیم. و واسه چی میگه بریم بررسی کنیم؟ به خاطر اینکه گزارش هایی اومده دستش که میگه که کوبالت ها اینجاها زیاد شدن و میخواد ما بریم بررسی کنیم ببینیم که آیا واقعیه یا نه. حالا این 2 تا معدن دقیقاً همون 2 تا معدنیه که ویلیام شایعه وجود کوبالت ها رو اونجا شنیده بود. یه فرد دیگه رو هم ملاقات میکنیم توی دهکده به نام رمی تو تایمز که مسئله راجع به کوبالت های جنگل الوین میگه و این هم شنیده که کوبالت های اینجا بعضن گرد طلا روشونه و به ما میگه این گردها رو جمع کنیم و واسش بیاریم تا در ازاش یه جایزه‌ای به ما بده. میشه تصور کرد که باید جایزه خوبی باشه. بالاخره ما قراره بریم اولا ببینیم مثلا تو معدن‌ها کوبالت هست یا نه که اون جایزه خودشو داره. شمع پیدا کنیم بیاریم واسه ویلیام و برادرش، اون همیش. و حالا داره میگه گرد طلا هم دارن اینا روشون که احتمالا خیلی چیز با ارزشیه. این کارا رو انجام میدیم، برمیگردیم دوباره تو دهکده و جایزه‌ای که به ما میده در ازای طلاهایی که جمع کردیم، گردهای طلایی که جمع کردیم، یه بسته تیله است. برمیگردیم پیش پستل. ویلیام اون هم توی مسافرخونه درخواست دیگه ای از همون داره
و بهمون میگه که فرصت نداره برگرده استورم ویند. حالا چراش رو من نمیدونم. این قرار بود شمع جمع کنه، شمعشو که ما جمع کردیم، فقط میشینه تو مسافرخونه شایعه گوش میده و طبیعتا از ما میخواد که شمعها رو ببریم برسونیمش به برادرش مورگان و ببینیم که برادرش چی میگه. توی ورودی شهر استورمویند 5 تا مجسمه بزرگ وجود دارن که هر کدوم از اینها یکی از قهرمانهای معروف جنگ دوم هستن، همون جنگی که گفتم هورد توش شکست خورد و الاینس پیروز شدن. داستان هر کدوم از این افراد خیلی طولانیه و داستانهای مربوط بهشون هم عمدتاً توی ورلد آف وارکرافت نمیبینیم، بلکه توی کتاب‌های وارکرافت و ورلد آف وارکرافت وجود دارن. این 5 فرمانده بعد از جنگ دوم توی یک بازه‌ای خیلی شجاعانه و فداکارانه تصمیم میگیرن که همراه نیروهاشون جنگ رو ببرن به اون سمت دارک پورتال، درگاه تاریکی، پورتالی که اورکا از اونجا به آزروس حمله کرده بودن. اورکا نژاد بومی آزروس نیستن و از یک دنیای دیگه ای اومده بودن اینجا. اتفاقاتی میفته که در نهایت اونور میمونن و ناپدید میشن، اما تلاششون برای محافظت آزروس از دست اورکا موفقیت آمیز میشه و این مجسمه ها رو هم به یاد اونها ساختن. خب یکم رفتیم توی استورمویند گشتیم و مورگان رو پیدا کردیم و شمع‌ها رو بهش تحویل دادیم. اونم درخواست بیشتری دیگه ازمون نداشت و الان به سمت گلدشایر برگشتیم. توی گلدشایر رمی رو دوباره میبینیم که درخواست جدیدی داره. رمی بهمون میگه که یه موجوداتی به اسم مرلاک ها توی رودخونه های جنگل الوین دارن درد سرساز میشن، ماهی ها رو میترسونن، حمله میکنن به آدما و میگه که من این مسئله رو به مارشال دوگان گفتم ولی مارشال این موضوع رو خیلی جدی نگرفته و فکر میکنن که تهدیدهای جنگل الوین فقط دزدا و یه سری موجودات دیگه. درخواست رمی از ما اینه که بریم با مارشال صحبت کنیم و متقاعدش کنیم که یه سری نیرو بفرسته به شرق تا به مسئله مرلاک ها رسیدگی کنن. وقتی با دوگان صحبت میکنیم راجع به این مسئله مرلاک ها بهمون میگه که پادگان ما در قسمت غربی جنگل الوین به کمک نیاز داره، دقیقاً به خاطر اینکه گزارش هایی شده از یه سری راهزن، یه سری دزد و همینطور موجوداتی به اسم نول ها. اما در ادامه میگه که اگر خیلی نگرانید راجع به قضیه مرلاک ها توی شرق، خودت پاشو برو اونجا با توماس، یکی از گاردهای ما که مسئول قسمتی از شرق جنگل الوین هست، صحبت کن و ببین که چی میگه.
خب اول بریم سمت شرق ببینیم که داستان این مرلاک ها چیه و بعدش بریم به پادگان غربی کمک کنیم. توماس شایعه رو تایید میکنه و میگه که بله تشکیلاتی مرلاک ها کنار رودخونه درست کردن و گرچه ما نمیدونیم چرا اینجان به مردم حمله میکنن و وحشیانه دارن رفتار میکنن. 2 کار به ما میگه انجام بدیم. توی یکی از مأموریتاش توضیح میده که هر چقدر از گلچه‌های دورتر و دورتر میشیم حیوانات وحشی‌تر میشن و میگه اینجا ما یه اردوگاه چوببری داریم که گرگ‌ها و خرس‌ها بهش حمله میکنن و مانع کار کارگرهاش میشن. از ما میخواد که بریم تعدادی گرگ و خرس شکار کنیم تا کارگرها بتونن کارشون رو انجام بدن. یه خواسته دیگه ای هم داره در رابطه با مرلاک ها و میگه که ما 2 گارد داشتیم به نام رولف و مالکای که اینا فرستاده شده بودن تا تحقیق کنن راجع به مرلاک ها ولی بر نگشتن و از ما میخواد که به سمت شمال بریم در راستای رودخونه و ببینیم که چی به سر این 2 اومده. یا پیداشون میکنیم یا متعلقاتشون رو پیدا میکنیم که متوجه بشیم چه اتفاقی افتاده. کنار رودخونه جسد متلاشی شده‌ای رو پیدا می‌کنیم که کنارش وسایلی وجود داره و روی یکی از اونها نوشته شده سرباز مالکای استون. کنار این جسد جاهای پای پرده‌داری رو پیدا می‌کنیم که با دنبال کردنشون متوجه میشیم به یه دهکده مرلاکی میرسه. مصمم میشیم بریم دهکده رو بگردیم تا شاید رولف رو پیدا کنیم. اون سمت دهکده مرلاک ها جسد رولف رو هم پیدا میکنیم و مدال های این 2 سرباز رو میبریم تحویل توماس میدیم. توماس بعد از شنیدن این خبر میگه که خب باید بریم به مارشال دوگان بگیم که تهدید مرلاک ها جدیه. با شنیدن خبر مرگ مالکای و رولف مارشال دوگان بالاخره متقاعد میشه که خطر مرلاک ها خیلی فراتر از چیزیه که فکرش رو میکرد و میگه یه طوری باید با این قضیه روبرو بشیم وگرنه همین چند روز دیگه با همه این موجودات که گلدشایر باید بجنگیم. به ما یه کوپونی میده و میگه که بریم به همون اردوگاهی که توی شرق بود این کوپون رو به یه خانومی اونجا بدیم تا اون هم واسمون لباس نظامی درست کنه. توی اون اردوگاه مأموریت‌های دیگه هم داده میشن ولی خیلی از لحاظ داستانی چیز خاصی نداشت و واسه همین من
رد میشم از این قسمت و توی قسمت بعدی میریم سمت غرب تا ببینیم که اونجا با چه چالش هایی مواجه هست. خیلی ممنونم که این ویدیو رو دیدین. تا قسمت بعدی فعلا ارادتمندم.